این اسپیکر مارشال نیست، خیلی هم قدیمی نیست، از یه برندیه که همتون میشناسید. حدستون چیه؟ این JBL آتنتیک 300. سلام هیلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. ظاهر اسپیکرهای JBL برای هممون آشناست، چون نسل‌های متمادیه که داره تکرار میشه، از اسپیکرهای پارتی باکس تا اسپیکرهای رومیزیش. از طرف دیگه خیلی‌ها کالاهایی رو استفاده میکنن که اولد فشنن، در واقع ظاهر امروزی و ترند و مد روزی ندارن، برعکس یه ظاهر کلاسیک مرتبط با سالهای قبل دارن و براشون جذابه که کالاهای قدیمی به این سبک استفاده کنن. JBL که با اسپیکرهای اسپورت و خانواده پارتی باکس خودش قشنگ جاشو توی همه سنین باز کرده و خیلی‌ها دارن استفاده میکنن و خیلی از برندهای دیگه هم به کپی برداری از شکل و شمایل JBL اومدن اسپیکر طراحی کردن. این بار یه کار اولد فشن طراحی کرده. شاید این مدل اولین چیزی که تو ذهن تداعی میکنه اسپیکرهای مارشال هست. اسپیکرهای مارشال رو تو کانال یوتیوب بررسی کردیم، حتما کانال رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو نگاه کنید، ویدیوهای جذابی براتون میذاریم. حالا میخوایم ببینیم که JBL با این طراحی چیکار کرده. JBL تو این طراحی از چرم مشکی به همراه دوخت خیلی جذابی استفاده کرده. بدنه آلومینیومی هم اضافه کرده که رنگش طلایی ماک یا طلایی یواشه که اصلا زننده نیست و بیشتر شبیه بژه. پارچه قسمت جلویی نوک مدادی تیر است و تو قسمت پشتی و پایه ها از پلاستیک استفاده شده. این ابعادی که دارید میبینید حدود 5 کیلوگرم وزنشه و برای حمل و نقل از این دسته که کمک کرده به اون فرم کلاسیک و قدیمیش میتونید استفاده کنید. توی دسته تقریبا چرم و آلومینیوم کنار هم بسیار زیبا کرده طراحی رو و لوگوی JBL خیلی قشنگ روی قسمت جلویی روی دسته کار شده. روی اسپیکر 3 تا از این بیلبیلک ها داریم که یکیش برای کم و زیاد کردن صدا و 2 تاش برای تنظیم میزان بیس و میزان تریبل صداست که این قابلیت اکولایزر دستی کمک میکنه که علاوه بر ظاهر قدیمی مانندش شما یه قابلیتی داشته باشید که الان تو اسپیکرهای امروزی یا مدرن معمولا وجود نداره و همش توی اپلیکیشن انجام میشه، اما این بار شما دستی میتونید تریبلو کم و زیاد کنی یا بیسو. یه نوار LED خیلی خوشگل نازک هم دورش کار شده که با کم و زیاد کردن تغییر میکنه و میتونی ببینی 3 تا دکمه که رنگ بژ وسط قسمت مشکی باحالشون کرده، دکمه خاموش روشن و مومنت دکمه جدیدی که JBL داره استفاده میکنه برای فیوریت کردن پلیلیست مورد علاقت. و تو قسمت پورتاش یه پورت لن داریم برای اینکه این اسپیکر باید به اینترنت وصل باشه تا کارایش کامل بشه. البته از طریق وای فای هم میتونید این کارو بکنید. یه پورت تایپ سی داریم برای کارهای نرم افزاری و سرویس کردن دستگاه به کار میره. پورت AUX اتصال کابلی رو همچنان گذاشته. خب وقتی ظاهر اسپیکر قدیمیه دیگه نمیتونست پورت AUX رو نذاره. و آخریش هم اون قسمتی که کابل شارژ متصل میکنید و میتونید ازش استفاده کنید. دسته رو که میدم پایین یه حسیتون میگه که این دسته خیلی با کیفیته و اینو نمیتونم تو ویدیو انتقال بدم. شما باید خودتون این کارو انجام بدید تا ببینید که چقدر نرم و روون این اتفاق میفته. این نابایی که رو طراحی شدن بسیار زیر دستتون با حس جالبی تغییر میکنن، یعنی واقعیتش دوست دارید هی کم و زیاد بکنید یا اصطلاحاً ور برید باهاش. و JBL روش هک شده. قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو، مطمئنا همتون قبول دارید که مهمترین قسمت این اسپیکر همین طراحی ظاهریشه، چون اینه که برای اون آدمی که طرفدار این سبک اهمیت داره. JBL تونسته از پس کار بر بیاد، یه طراحی نوستالژی داشته باشه که حس خوبی توتون ایجاد میکنه و دوست دارید این اسپیکر زیبا با این چرم و رنگ جذاب و تو دکور خونتون داشته باشید. خب هرچی تا الان گفتیم و دیگه میذاریم کنار. الان میخوایم اسپیکر رو به لحاظ مشخصات، ویژگی ها و در نهایت کیفیتی که توی صدا به ما میده و قدرت صدا بررسی کنیم و دیگه با ظاهرش کاری نداریم و خیلی هم نقادیم. یه باتری 4800 میلی آمپر تو دل این کار شده که به شما 8 ساعت پلی تایم میده و تقریبا 3 ساعت و نیم هم طول میکشه که شما شارژش بکنید. و 100 وات توان خروجی این اسپیکره که من باهاش خیلی کار دارم. این ابعاد و این جسته فقط 100 وات. اولین ایراد و گیر من به همین 100 واته. بذارید قبل از گیر دادنم ببینیم که چه درایورهای داخلش کار شده که خروجیشون مجموعاً شده 100 وات. 2 تا توییتر داریم، هر کدوم 1 اینچ. توییترهای کوچیکی هستند. یه دونه ووفر داریم 5.25 صدام اینچ. ووفر به نسبت مناسبیه. پسیو رادیاتور هم که بهتون گفتم. این ترکیب با هم دیگه 100 وات خروجیشه که واقعا کمه.
انقدری که من شک میکردم وقتی موزیکای مختلف داشتم تست میکردم احساس میکردم که گوشیم مشکلی پیدا کرده یا این زیاد نشده. از رو اسپیکر زیاد میکردم، از گوشیم زیاد میکردم، هر دو ماکسیمم بودن ولی صدایی که میشنیدم اصلا به این ابعاد و این جسته نمیومد. مشکل اینجاست که تقریبا سایز بوم باکسه اما 100 وات و بوم باکس 180 واته و صداش خیلی کمتر از بوم باکسه. شنیدید این دو تا اسپیکر با اینکه ابعاد تقریبا یکسانی دارن، وزنشون هم حتی شبیه به همه، اما ولوم صداشون خیلی با هم فرق داره و این نکته منفیه. اما از مزیت‌های آتنتیک هم بذارید بهتون بگم. دستیار صوتی گوگل اسیستنت و آمازون الکسا رو ساپورت میکنه و میتونید از دستیار صوتیش استفاده کنید. به واسطه اینکه به وای فای وصل میشه یا با کابل لن به اینترنت وصل میشه، شما دسترسی به اینترنت دارید و اینطوری میتونید از سرویس ها آنلاین موزیک پلی کنید. دکمه مومنت رو یا همون دکمه قلبی که داره برای اینه که شما یکی از پلی لیست های مورد علاقت رو ست کنی روش. یکی دیگه از آپشن هایی که داره اتوماتیک سلف تیونینگه، یعنی اکولایزری که بر اساس محیط تنظیم میشه. اما من خیلی طرفدارش نیستم چون JBL خیلی تیتروار میاد میگه این ویژگی رو داره و ما نه تو اپلیکیشن چیزی ازش میبینیم نه تفاوت صدا رو توی اسپیکر احساس میکنیم وقتی که مثلا از استودیو میبریم توی فروشگاه یا جای دیگه پلی میکنیم، نه اینکه المانی داریم که آقا واقعا این اتفاق داره میفته. پس منم خیلی روش مانور نمیدم. توی اپلیکیشن JBL One یه قسمت داره که خب برای پلی و پاز کردن و اینجور داستاناست که هیچی. قسمت مهم اینه که شما میتونید وصلش کنید به اسپاتیفای، تیدال، آمازون میوزیک یا هر سرویس دیگه‌ای که بهتون گفتم. از این قسمت هم بگذریم. یه ویژگی اکولایزر تنها چیزی که تو اپلیکیشن شاید کاربردی باشه و شما میتونید که با شخصی سازیش صدا رو اونطوری که دوست دارید تنظیم بکنید. علاوه بر این که این اکولایزر دستی از این رو هم در دسترستون هست، البته این رو کمی محدودتره و یه قسمت دیگه هم که براش ستاپ مومنت، یعنی پلیلیستی که میخوای به اون دکمه اضافه بکنی و دیگه چیز خاصی نداره. حالا گوگل اسیستنت که بهتون گفتم و میتونید که سیستم عامل هم آپدیت بکنید. اگه بخوایم راجع به کیفیت صدا، تفکیک صدا و بیس صحبت کنیم، بدون در نظر گرفتن قابلیت تنظیم بیس و تریبل روی اسپیکر نمیتونیم این کارو بکنیم. بازه‌ای که تحت تاثیر قرار میده موزیکو واقعا مناسبه و شما میتونید اونطوری که دوست دارید تنظیم بکنید. شاید تو بعضی از موزیک‌ها اگه بیس رو خیلی زیاد کنید صدا کمی بم بشه بیش از حد و انگار صدا از سر چاه بیاد و احساس کنید تفکیک خوبی نداره. نه بابا این که JBL نیست. و از اون و با تنظیم کردنش به میزان مناسب و تنظیم کردن تریپ میبینی نه، JBL داره خودشون نشون میده تفکیک مناسبی داره، بیس یک کم جذاب‌تر شد، یک کم بهتر رو موزیک میشینه و اینجا دیگه صدا بد نیست. پس خیلی نکته مهم اینه که شما اینا رو بتونید تنظیم بکنید و تو اون لولی نگه دارید که نه بیسش زیاد باشه نه تریبلش زیاد باشه و نسبت به موزیکی که داری گوش میدی بتونه تفکیک مناسبی رو پخش بکنه و داشته باشه. دستگاه این قابلیت رو داره. ماکسیموم بیس رو موزیکایی که صدای خواننده یا وکال دارن نمیتونید استفاده کنید، صدا رو خراب میکنه. تریبل هم باید 2-3 لول بیاد پایینتر تا صدا تنظیم باشه، مگه که موزیکتون موزیک خالی باشه و بخواید از کوبیده شدن لذت ببرید. و در بهترین حالتی که شما دیگه بیس و تریبل رو تنظیم کردی، بازم اون انتظارت از JBL راجع به کیفیت صدا برآورده نمیشه، به خاطر اینکه شفافیتش کمی کمتر نسبت به بقیه نسل‌های JBL مخصوصاً بوم باکسه. این به این معنی نیست که کیفیت صداش خیلی بده، فقط به این معنیه که از این برند انتظاری که تو ذهنت داری وقتی صدا رو میشنوی میبینی که برآورده نشده. راستی یه مقایسه صدایی دیگه هم بکنم. این اسپیکر شارژ 5، صدای این تقریبا از نظر ولوم اندازه اینه. این از بررسی جزء به جزء اسپیکر آتنتیک 300. دو تا مدل دیگه هم این نسل جدید JBL داره، آتنتیک 200 و 500. باید بهتون بگم که با توجه به قیمت حدود 23 میلیون تومانی این اسپیکر، به نظرم ارزش خریدش
متوسط رو به پایینه. اگه طرفدار این ظاهر هست و خیلی براتون جذابه شاید منطقی باشه خریدش. اما اگه دنبال این هستید که یه صدای با کیفیت داشته باشید میتونید با هزینه کمتر تو همین برند JBL کیفیت صدای بهتر و حتی صدای بلندتری رو تجربه کنید تو مدل‌های دیگه‌ای که بهتون گفتم. پس در نهایت به عنوان یه پیشنهاد میتونم بگم که توی این اسپیکر تمرکز و فوکوس روی طراحی و ظاهره و تمرکز روی صدا نیست. علت گرون بودن قیمتش یکیش بخش طراحیه، یکیش هم بخشی که مربوط به دستیار صوتی و وای فای استریمینگه. اگه این دو تا فاکتور واسهتون مهم نیست، گزینه‌هایی داره که ارزش خرید بالاتری دارن و میتونید اونا رو بگیرید با قیمت کمتر. این ویدیو یه بررسی نقادانه از محصول جدید JBL آتنتیک بود. امیدوارم باعث شما هیلاتلی شید. دمتون گرم. کانال ما رو سابسکرایب کنید. ای پرنده مهاجر